معمولا دقت بکنید تو زندگیتون، این تحریکی که شما میشی معمولا شما فردا صبح بلند نمیشی بری دلار بخری. از حس جاموندگی و از دلار جاموندم و این داره میره بالا، شاید بری طلا بخری، شاید بری ماشین بخری، شاید بری خونه بخری، شاید بری لپتاپ بخری. یعنی من با این که درونم قوقاست اما کارم رو درست انجام بدم، آروم باشم و بتونم تمرکزم رو حفظ کنم. میخوام باز روش تأکیدی بکنم، این نماینده گفتگوی درون شماست. میتونه در دل شما این اتفاق بیفته، خودتون به خودتون این حرفا رو بزنید. یه موقع هست من یه پوزیشن میخوام بگیرم، اصلا یه دونه سل دارم یا هیچی ندارم و احساس میکنم میخواد بره بالا. کاری به این که اصلا درسته یا غلطه نداریم، فرض کنیم این درسته، نباید اینو بگیریم چون توی اون روش نیست، توی اون سیستم نیست. خب سلام مجدد، خوش اومدید به قسمت تحلیلی فینال دوممون. بریم ببینیم نکاتش، داستانها چی بودن. سعی میکنم، یعنی سعی که نکته تکراری نگفتم، فرضم بر اینه که قسمت‌های تحلیلی قبل رو دیدید. بریم سراغ اولین موضوع. ببینید اتفاق مهم، یه جای آقای صالحی گفت جفتمون بای داریم دیگه روی یه نماد. این اصلا مهم نیست. یعنی دقیقاً مشکل من با سیگنال دادن همینه. یعنی چی؟ این که من روی یه نماد بای دارم، 1000 نفر دیگه هم روی یه نماد بای داشته باشن، یعنی تحلیلشون در یه جهت باشه، الزاماً تعیین کننده این که ما نتیجه هممون یکسان میشه نیست. این مهمه که یک پوزیشن نقطه ورودش کجاست، تیپیش کجاست، مقیاس دیدش چقدره، استاپش کجاست و نهایتاً چگونه مدیریت میشه، یعنی مدیریتش تا بسته شدن به چه شکله. این تعیین میکنه. شاید 100 نفر همزمان روی یه نماد با یا سل داشته باشن اما بازدهیاشون متفاوت میشه. یه نموداره، یه حرکته، یه جهته، اما بازدهی‌ها جابجا میشه، یه عده منفی میشن، یه عده مثبت میشن. پس این رو توجه بکنید. اصلا مشکل من با سیگنال دادن همینه دیگه. طرف میاد میگه آقا اینو برید بخرید. خب این نقطه ورودش کجا بوده؟ استاپش کجاست؟ تیپیش کجاست؟ با چه تارگتیه؟ با چه ریسکی هستن؟ اینو شما نمیتونی تعیین بکنی. اینه که سیگنال دادن رو میبره روی هوا عملا. آقای صالحی ریلکسی خاصی داشت. به نظرم این نکته حرفه‌ای بودن بهش نگاه کنید. با اینکه یه سری مشکلات براش پیش اومد، یه جایی خانم علیزاده تأثیری روش گذاشت که یک ضرری رو براش ایجاد کرد، ولی خیلی ریلکس بود. یعنی ببینید ریلکس بودن معنیش این نیست من آرومم حالم خوبه. یعنی من با این که درونم قوقاست اما کارم رو درست انجام بدم، آروم باشم و بتونم تمرکزم رو حفظ کنم. این یعنی ریلکس بودن. معنیش این نیست من انقدر بیخیالم که هر اتفاقی بیفته ریلکسم. نه، دقیقاً میگن تعریف شجاعت هم همینه. کسی که شجاعه تعریفش این نیست نمیترسه. آدم شجاع با این که میترسه کارشو انجام میده. آقای صالحی یه جای دیگه گفت باز معامله یا استاپ بخوره یا تیپی دیگه. اصطلاحاً شاید شنیده باشید به این میگن ست اند فورگت، یعنی شما ست کن فراموش کن، یا تیپی میخوره یا استاپ. این موضوعیه که نه خیلی میشه گفت غلطه نباید این کارو کرد، نه خیلی میشه گفتش که همیشه باید این کارو کرد. بستگی به سیستم داره، بستگی به مقیاس دید داره. هرچی مقیاس دید یه سیستمی بزرگتر باشه معمولا نیاز به مدیریت بیشتری داره. اونایی که مقیاس دیدشون کوچیک‌تره یا زمان باز بودن پوزیشن، چون مقیاس دید یک بحثیه که شما رو هر تایم فریمی میتونی بزرگ ببینی یا ریز ببینی، ولی بحث باز بودن اوردر یه بحث دیگه است. به بازاری که توش کار میکنیم ربط پیدا میکنه. هرچی مقیاس دید بزرگتر و مقدار باز بودن پوزیشن طولانی تر باشه ما نیاز به مدیریت بیشتری داریم و برعکسش. خیلی ربط به منطق سیستم داره. داستان این که من چی دوست دارم نیست. دقت کنید، من چون استرس میگیرم پس ستم فورگت کنم نیست، یا اینکه من دوست دارم دستکاریش کنم نمیتونم ولش کنم نیست. به منطق سیستم ربط داره، به اون چیزی که قراره بگیریم و شکارش بکنیم، به ذات بنیادیش ربط داره که بخوایم مدیریتش بکنیم یا اینکه رهاش بکنیم که یا تیپی بخوره یا استاپ. یا نکته بگم در مورد صحبت‌های خانم علیزاده. خب صحبتاشون زیاد بود، هم برنامه جذاب شد، همون اتفاقی که ما در دوئل می‌خوایم به وجود بیاد افتاد دیگه. ما اینجا از عمد گفتیم که دلیل رو توضیح بدید، دروغ بگید که این دیالوگ اتفاق بیفته.
میخوام باز روش تأکیدی بکنم، این نماینده گفتگوی درون شماست. میتونه در دل شما این اتفاق بیفته، خودتون به خودتون این حرفا رو بزنید، بهش فکر بکنید. چند تا فیلم در موردش داریم، پلیلیست کتاب روانشناسی بحث گفتگوی درونی، بچه‌ها اگه تامنیلش رو بذارید ببینید. دست کم نگیرید. عدم تمرکز، ترس و طمع ما، تمام مشکلاتی که ما تو ترید داریم مثل زود بستن، دستکاری زیاد، همه اینا داره از همین گفتگوی درونی میاد. پس اصلا دست کم نگیریدش، خیلی چیز مهمیه. بهش فکر بکنید. حالا دفعه قبلم توضیحاتی دادم، اون فیلم‌ها رو هم ببینید. مهمه که شما این صدای درونی رو اول بشناسی، بعد بدونی چگونه باش مقابله بکنی که در اون فیلم گفتم. یه جای صالحی گفتش که باید نگاه کنیم، بیشتر جاها رو باید نگاه کنیم. این خیلی پوینت مهمیه. ظاهرش ساده است، همه فکر میکنیم میدونیم. ببینید شاید واقعا یه کسی که تریدره و تو بازار مالی فعاله، اگه ما نگاه بکنیم شاید در سال کلاً 5% زندگیشو داره یه کاری میکنه، یه کاری انجام میده. در طول شبانه روز شاید کمتر. خب بین 1% تا 5%. چی میخوام بگم؟ ببینید اینو درک کنید. ما زمین بیل نمیزنیم که شما فکر بکنید هرچی بیشتر کار بکنی بیشتر پول در میاری. یعنی بحث این که بیکاری ما جزوی از کارمونه. خیلی جاها کاری نکردن ماحصل مثبت ایجاد میکنه، نه الزاما یه معامله ای رو گرفتن. اینو درکش بکنید. یه فایل صوتی در مورد تحمل بیکاری توی تلگرام دارم، توی یوتیوبمون هم یه سری صحبت‌هایی در این مورد داریم. خیلی از افرادم ناخودآگاه به این باور میرسن چون تو مدرسه، تو سیستم آموزش، توی خانواده بیس رو اینه که تو هرچی کار بیشتر بکنی آیدی بیشتر داری و این داره تلقین میکنه کار یدی رو، اینکه بازدهی شما با مقدار کار شما تناسب داره. اینجوری نیست. تو این کارا اینجوری نیست. مشاغل یدی این شکلیه، ولی تو کارهایی که سرمایه محور و بحث ارزش افزوده است به این شکل نیستش. اینو حتما بهش فکر بکنید، روش کار بکنید. بچه تحمل بیکاری مشکل خیلی هستا. یعنی امکان داره شمایی که داری این ویدیو رو میبینی این مشکل رو داشته باشی ولی ندونیش، چون بعد ول میکنی. مخصوصا وقتی منفی هستیم تحمل بیکاری سخت‌تر میشه. یعنی باید اینو بپذیریم که یه سیستم معاملاتی وقتی سیگنال نمیده هم جزو تشخیصشه. میگه آقا اینجا کاری نکنیم، بذار چیزایی که عقب گرفتیم بمونه تو این زمین، من نمیخوام اونا رو خرجشون بکنم. یه جایی آقای صالحی گفت هر چی رو که میبینم که نباید بگیرم. باز این پوینت مهمیه. افراد فکر میکنن مثلا من علی سعدی وقتی میشینم پشت چارتی و میگم که علایی میره بالا یا علا میاد پایین، مثلا یه فیلمی سالها پیش داشتم تو یوتیوب گذاشته بودم، به دقت یک پیپ لحظه به لحظه گفتم این الان باید بالا بزنه، بعد این باید پایین بزنه، بعد همش اتفاق افتاده. توی فیلم‌های قدیمی آپارات هم هست. بعد خیلی‌ها اون موقع یادم فکر می‌کردن که پس من همه اینا رو میگیرم، در صورتی که اینجوری نیست. ببینید حتی شهود در داخل سیستم تعریف میشه. حتی شهود، حس یا هر چیزی که خارج از سیستم بشه نباید دخیل بشه تو معاملات سیستم من. اونا نباید وارد بشه. این نکته مهمیه. یه موقع هست من یه پوزیشن میخوام بگیرم، اصلا یه دونه سل دارم یا هیچی ندارم و احساس میکنم میخواد بره بالا، کاری به این که اصلا درسته یا غلطه نداریم. فرض کنیم این درسته، نباید اینو بگیریم چون توی اون روش نیست، توی اون سیستم نیست. یا یه پوزیشنی دارم تیپیش طبق سیستم اینجاست، حالا من فکر میکنم این بیشتر میره، قرار نیست تیپیمو با این جابجا کنم. یا فکر میکنم کمتر میره، قرار نیست اینو زودتر ببندم. اینو بهش دقت بکنید. چند تا محتوا در مورد شهود من دارم، گوش کنید که ما اصلا ببینیم درک کنیم شهود چیه، کجاست و قرار چیکار بکنه. یه خلاصه بخوام بگم، شهود قرار نیست بذاره شما چیز اضافه‌ای بگیری، قرار هم نیست کاری بکنه که مثلا چیزی رو کمتر بگیری. اگه من به شهود برسم که داستان داره، این توهمی که هر کسی در لحظه میزنه و اسمش رو میذاره شهود و حس نیست. هر کی با چارت میشینه یه ذره حرکت میکنه میگه من الان احساس میکنم اینجوری میشه، این شهود نیست. خب حالا این داستانه. نهایتا شما به شهود برسی، قراره مثلا از 5 تا معامله ضررده سیستمت یکیشو نگیری. این میشه شهود. کار دیگه ای قرار نیست بکنه. این کاری که داره میکنه کار مهمیه ها، ولی مرزش رو میخوام بگم. اومدم یه چالشی که مطرح کردیم در مورد WM مارکت بهتون بگم.
ما اومدیم چالش گذاشتیم با اطمینان و اعتماد به نفس. اگر شما کارگزاری رو پیدا کردید که از نظر قدمت، اسپرد، بیمه‌ای که داره، دقت نمودار، تنوع اینسترومنت های قابل معامله و مهمتر از همه قدمت کارگزاری، اگر پیدا کردید که شرایطی بهتر از WM مارکت داشت، بیاید به من بگید. این یه چالشه. میخوایم ببینیم چیزی پیدا میکنید یا نه. خودم در طول این همه سال میدونم که وجود نداره. مسابقه که تموم شده بود داشتیم شام میخوردیم با بچه‌ها، صحبتی کردیم. من متوجه یه چیزی شدم، دقت بکنید. تا حالا کسی در مورد جهت تحریک نشده با حرفی که طرف مقابل حریفش میزنه. یعنی مثلا اگه حریف اومده گفته که تو نزدک برو بای بگیر، این تحریک نشده بره رو نزدک بای بگیره. چی جوری تحریک شدن؟ مثلا اینجوری تحریک شدن که این اگه داره اینو میگه من برم یه چیزی بگیرم، نه الزاماً با اون جهت. یعنی میخوام بگم معمولاً اثرگذاری که اتفاقات رو ما داره تو خود اون جهت نیستش، تو کلیت فضاست. معمولاً افراد از این که طرف داره یه چیزی میبینه و جانمونم و یه چیزی نکنه رو نزدک گرفته میره روش معامله میکنه، نه اینکه اون بگه این داره میره بالا بره اونو بخره. این اتفاق تو زندگی هم میفته. شاید یکی بیاد به ما بگه که دلار داره میره بالا. معمولا دقت بکنید تو زندگیتون، این تحریکی که شما میشی معمولا شما فردا صبح بلند نمیشی بری دلار بخری. از حس جاموندگی و از دلار جاموندم و این داره میره بالا شاید بری طلا بخری، شاید بری ماشین بخری، شاید بری خونه بخری، شاید بری لپتاپ بخری. پس این مهمه که ما بدونیم چی جوری تحریک میشیم، چون باید بتونیم کنترلش کنیم. برای اینکه یه چیزی رو کنترل کنیم اول باید بشناسیمش دیگه. اینو بهش دقت بکنین. چیز بامزه‌ای بود که من تو مسابقه دیدم که معمولا افراد شاید قبلش فکر می‌کردم این حس ایجاد شه، یعنی یکی بگه مثلا نزدک من بای می‌بینم به این دلیل، چه راست چه دروغ. ولی اتفاق اینجا اینجوری بود که میگم اینجا این آزمایشگاه میمونه، افراد رو اون تحریک نمی‌شدن، بیشتر رو اون فضایی که بهشون القا می‌شد تحریک می‌شدن. فضای جا موندن، من گرفتم چرا نگرفتی، عقب موندن، من سود کردم تو هنوز نگرفتی. اینکه هی تو دو قسمت هم داشتیم میگفتن آقا ما، یکیشون میگفت مثلا پاشیم آقا تمام شد دست بدیم مثلا بس دیگه. فضا القا کننده بود، نه خود اون تحلیل یه معامله خاص. نکته تکراری نگفتم، حتما کانال تلگرام ما رو و اینستاگرام رو دنبال بکنید. حالا من تو کانال تلگرام خیلی تاکید دارم به خاطر اینکه ابزارهای تلگرام بیشتر اونجا میتونید کلید واژه سرچ بکنید، مثلا همبستگی، مثلا نمیدونم چیزهای مختلف این شکلی، ریسک و ریوارد، یهو اون فایل‌های صوتی که تخصصی تو اون حوزه داریم میاد. و تو یوتیوب هم پلیلیست‌های دیگه‌مون رو ببینید، فقط بحث این برنامه نیست، هزار تا محتوای دیگه داشتیم که مفید، تخصصی، هر کدوم یه نکته‌ای داره و یه جای دیگه‌ای هم پیدا نمی‌کنید. اینو با اعتماد به نفس میگم، خودتون بعد از اینکه ببینید متوجه میشید. یه راهنمایی هم بکنم، نمیدونم مدل منه، چیز بدیه، چیز خوبیه، فیلم‌های منو و محتوای منو باید با دقت ببینید و فکر کنید که ببینید. ساده کنارش بگذرید متوجهش نمیشید. همین، امیدوارم خوب باشید. مرسی که تا اینجا ما رو تماشا کردید. روز شبتون بخیر و خداحافظ. تو بازی ترید برنده میشیم، روی موجهای کریپتو میریم، با بیت کوین قهرمان میشیم، بازار سهام سود رو میگیریم، هر روز یه راهکار تازه داریم، با استراتژی و پیش میریم. فارکس هم مثل یه دنیاست، پولا تو جیبمون پر میشه. رقابت دنیای ترید سخته، اما ما میدونیم که چطور برندشیم. کریپتو کارنسی بیت کوین رو در دست، با قدرت تو این مسابقه